چی میخواستم؟ آره خب زمان شما بریم باگیری کنید. آره فاکتور رو حتما میگیرم. بله آره باگیری کن، من بیشترشم وسیله بخرم. اون رو بگین. آره باگیری کردیم به زن بودن که آدرس بدن چی بگذن. آره هر باگی کردی بهم زن بزن. فاکتور رو حتما میزنم با خودت برس. آره چیز رو حساب کنیم. باشه چشم. قربونه خداحافظ. بینندگان عزیز، دیروز ماشینم خراب شده، دیگه مجبورم با ماشین رفیقم تشبه بزرگاه کنم. حالا تا انشالله توی چند روز ماشینم درست میشه بیام میشید. همین فرغونه بنویسم با بدون بی بگی یعقوب منه Kucing boleh ni mana sare? Boleh. نه نیا نه Boleh ni sare.
شنه هم داری؟ دستانم پوشم بده دستشونه؟ چه باید بیان دسته من چه دسته سورا بیه تو اونو سورا چه باید دردش که تو باید سنه هی تو پاچه سرش رازی منو داری زیر منو نمسکر دفعه میشه خود خوبی داشتیم بعد سیمتی پنجاه بده متی چندی؟ یعقوب آقا یعقوب جان لطفا لگنی رو گاز هم بده یا نه که من دکونه با نه بویی چه خیلی یادم میشه یادم لطفا نمونه؟ آیا این گرمه چی شده؟ نه اصلا داری؟ 25 داری؟ ده داری؟ داری؟ ده چند سه داری درده؟ چند سه کار؟ الان این بکنه؟ چه که کاری می‌کنه که الان نمی‌تونم کیلو بچون دقتش کن؟ خیلی داشت سالی رو فشار نیستش نه مشکل اصلا با خون بیزنه فوتبال زوشون دیاسا هم مشکل داره که در واسه نکیدهش خون بردارم گوه یه پولی هایی؟ یا 4 تا دان داری؟ 4 تا؟ 4 تا دان سال چه؟ ساعت کار؟ ساعت دستش هم داری دایی جون؟ دستش هم میتونم بگیرم
کدو نازه پلاستیک یا بسازو دستش تو برام همون رو بردم میده کنم برو راسته هست کنسل برس آقا دارم داره کمانه بود یا از با Ele tu khoya ne ban to privi to afet aton dadi. Ama derse bir konu da Ha? Konu nasıl var? Vay, güzel. Ne? Ha, sama ada niat. Ini Pak. Ini tu Pak. سلام خوبی؟ نه یالا سلام پاکنه داری داره؟ نه خب یا چشی دوستی بلامو بیزامه؟ الو سلام قربونه جنام دایی طول قربونه چکرم باش طول مشکل نداره کار داری؟ همچند؟ آه حساب که درده؟ اینه این 5 میلیون و 500 10 تومن. وای دیدایی خب ما کی نیست؟ دوی یه بار حساب که نمیدید کامل نوشتیم همش نوشتم که بزنم قیمت چی میکنم. خب اسم کیه گویی؟ اینم داری یا نداری با؟ نه همه چیزی.
آقا دست نمیکنم. قربان شبکه به آقای جانتی سلام علیکم. نمیدونم. شرمنده اصلا کلی یادم شاید در بودم داشتم از سیران خریدن چند روز گرفتار بودم یادم بفهم داخل ما هم لنگ من زنگت نیست بفهم داخل چه برو دار نه خودم میارم خودم میارم ببخشید اصلا با کلی یادم تغییر دادی ها؟ آره یکم تغییرش دادم خب چه خبر؟ سلامتی در خوبی؟ خدمت. زکاس دوره امیدوارم خرابه اه هیچ زمستون
تابستون و سرما درست میشه انشالله. تلویزیون آوردی. آره اینایش هم دیگه اصلا همین وقت نکرد حقیقت. اصلا یاد من رفت. یه زنگ میزدی خب. زنگ نمیتونستی بزنی؟ والا گفتم حضوری دارم خدمتت بهتره. اصلا کلا یادم والا. باید ببخش. باش. چه خبر من زن بچه نبودی؟ نه هنوز نه بود. پیش داداشی هنوز نمی‌آمده. چقدر همین بارون میاد بارون میزنه تو شهر. بارون ترافیک هم هست. خیلی ترافیک بود. یه بنده خدا خواستم بیاد برام کار کنه دیگه اونم بارون نمیشناسن دیگه بشه. برای سرامیک کاشی اینا. کاشی کنم کجا رو؟ دستشویی. دستشویی. بفهم. دست چه بخور؟ اینو یه شما دارم من بفرست دوباره. اما بابا لنگم مگه لنگم ندیم قم دکتری داره چشم صوفی نه اصلا خودم یادم رفت. دارم صحبت بگرم. لوله خواهی اینجا؟ آره ایچم. ببخشید. اینه. یه دقیقه دراش. حالا اون رو نگاه. کاری چی داره؟ کاری چی داره؟ نه داشتم راحت بشید تو این حال بکنیم و بعد نگاه. مزاحم نکنید. نه سر دست در نکنید. یه نهار پیش هم بخوریم. دست در نکنید.
دیگه الان دیگه خونه مزاحم دیگه همینه بازو داشت نه باید نهاد بازو داشت بفرد بسم الله بسم الله باشه چشم شما من یادم میره الان با گوش بودم میزنم وقتی مزاحمت یاد داره قربونت خوش اومدید قربونت خیلی خوش اومدید بارون هم گرفته بارونی آره قربونت خوش اومدید باشه چشم الله خدمت زحمت داره با خودت بزن